سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. تو این ویدیو قراره بخشایی از بزرگترین مرکز خرید خاورمیانه یعنی ایران مال رو با هم ببینیم و قدم بزنیم. مثل همیشه ممنونم که با لایک ها و کامنت های خوبتون به من انرژی میدید و از من حمایت میکنید. ایران مال بزرگترین مرکز خرید ایران و خاورمیانه است و به دلیل داشتن امکانات پیشرفته و بروز و اماکن تفریحی یکی از بهترین اماکن توریستی دنیا هم محسوب میشه. تو این ویدیو من از طبقه دوم و کتابخونه جندی شاپور حرکت میکنم و بعد بخشایی از طبقه اول رو بهتون نشون میدم. اینجا کتابخونه جندی شاپور ایران ماله. این کتابخونه زیبا 3300 متر مربع مساحت داره و طراحی اون از معماری گوتیک اروپایی و معماری اصیل ایرانی الهام گرفته شده. حدود 70,000 جلد کتاب در زمینه‌های علمی، فرهنگی، تاریخی، سیاسی و اجتماعی در اون قرار داره و با عضویت در اینجا از روز شنبه تا چهارشنبه میتونید از کتاب‌ها استفاده کنید. روزهای پنجشنبه و جمعه هم این مکان در اختیار بازدید کنندگان و عموم قرار میگیره. اینجا قسمتی از طبقه اول ایران ماله و به بخش تجاری اختصاص داره. طبقه اول به طور کلی به پوشاک اختصاص داره و تمام برندهای معروف داخلی و خارجی اینجا شعبه دارن. برندهایی مثل نوین چرم، ایران کتان، منگو، جیم وست، السی وایکیکی، 361، کوتون و سایر برندها اینجا فعالیت دارند. هایپر بزرگ ایران مال هم تو همین طبقه قرار داره و من حتما تو یه ویدیوی مجزا به طور کامل محصولات و قیمتهاش رو بهتون نشون میدم.
اینجا گالری خودرو هستش و در وسط این سالن یک کافی شاپ به نام کافه کارشو قرار داره که مکان خیلی خوبی برای استراحته. در حال حاضر این بخش به طور کامل افتتاح نشده و فقط دو نمایندگی مرسدس بنز و شرکت MVM اینجا فعالیت میکنن. ایران مال در شمال غرب تهران و منطقه 22 قرار داره و مثل همیشه لینک آدرسش رو توی دیسکریپشن قرار میدم. مساحت این مرکز خرید بزرگ حدود 1,600,000 متر مربع هستش و به طور میانگین برای بازدید از فضای تجاریش اگه فقط 5 دقیقه زمان بذارید حدود 3 روز طول میکشه تا از تمام فروشگاهاش دیدن کنید. ایران مال امکانات فوق‌العاده زیادی داره و به عنوان یک مرکز تجاری تفریحی و فرهنگی میتونه به تمام نیازهای شما پاسخ بده. اگه به تهران سفر کردید حتما یک روز کامل رو برای گشت و گذار در ایران مال اختصاص بدید و حتما از نقشه دیجیتالی که در طبقات قرار داره استفاده کنید. ساعت کاری ایران مال هم همه روزه از ساعت 10 صبح تا 10 شبه. از بهترین اماکن دیدنی ایران مال هم میشه به باغ ماهان، باغ دیدار، تیمچه و بازار سنتی حاج علی اکبر، باغ رستوران ملل، مسجد جامع و کتابخونه جندی شاپور اشاره کرد که با مراجعه به چنل ویدیوی تمام این بخش‌ها رو میتونید تماشا کنید.
دوستان عزیزم، ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. از طریق کامنت ها با من در ارتباط باشید و لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.